سلام کنید به بیننده‌هایی که احتمالاً شما رو می‌بینن. سلام بچه‌ها. سلام. خب چی قرار بود بگیم؟ شروع کنیم. ببین قرار بود بگیم که ما یه دونه گروه زدیم، نه یه گروه داشتیم که این گروه توش با بین خودمون داشتیم صحبت میکردیم دیگه. هر آپدیتی که تو زمینه AI بود پرهام برامون میفرستاد و ما هم آپدیت میشیم. منم میفرستادم البته. نیما آخرین بار که چک تو کرده پرهامو دوست داشتی. چقدر خوبه این. آره بعد گفتیم که خب بیایم اینو پابلیکش کنیم بتونیم همه استفاده بکنم و قبول کردن. یه دونه توییت زدیم و یهو 8,000 نفر آدم اومد توی گروه. گفتیم خب بهتره که از این فرصت استفاده بکنیم و تنبلی رو کنار بذاریم و یه کانال یوتیوب هم براش راه بندازیم و البته ادامه بده. و اینکه 3 روز طول کشید به 8,000 نفر برسه. خودمون اصلا فکر نمی‌کردیم همچین اتفاقی بیفته. یه ذره سورپرایز شدیم. برای همین گفتیم که خب بهترین اخبار و این حرفایی که میزنیم، این تجربیاتی که ما روزمره از استفاده از AI داشتیم هم اونجا تو گروه میذاشتیم. هم تجربیات فردی هم تجربیات حرفه‌ای، دوتاشو با هم میذاشتیم. گفتیم که خب بهتره بچهای دیگه هم در واقع باشن، تجربیات اونا رو هم بفهمیم چیکار دارن میکنن، با هم شیر کنیم و بیشتر یاد بگیریم در واقع. خب من چرا فریز شدم؟ نکته جالبی. من فکر من اینترنتم کنده تو رو دارم فریز میبینم. نه الان درست شد. آره دیگه، پرهام چون اونجا بسته به بچه‌های بیچ ایریا و اینا، خبرها زودتر به دستش میرسه. تا وقتی ما از خواب بیدار شیم پرهام دیگه فاندا رو گرفته، خرجم کرده. درسته پرهام؟ یه گروه تلگرام هم که حالا لینکش رو توی توضیحات ویدیو میذاریم، در مورد هم سوال و جوابات معمول AI برای کدینگ، در مورد دیزاین هست، AI ایجنت هست و کلا اخبار. و اگر بخواین نتورکینگ هم بکنین لینک گروه توی توضیحات هست، میتونین که کسی علاقه‌مند باشه میتونه عضو بشه. آنر گروه هستن. آنر شما هم گفتین. آره روزی که این گروه رو من فکر کنم استارتش یه گپ توییتری کوچیک بود که بچه‌ها داشتن حرف زدن. من گفتم آقا جمع بشیم، ترند مثلا 5 سال آینده چه شکلی، چی کار می‌خوایم بکنیم و یواش یواش هم دیگه پوش کردن. و فکر میکنم بعد اینکه حالا نیما با این ایده اومد که پابلیکش کنیم، خیلی سورپرایز شدیم که اصلا چقدر در واقع علاقمند هست. الان هم خیلی بچه ها ایده دارن که کامیونیتی رو چه شکلیش بکنیم، چه سمت سوی ببریمش، چه صحبتایی توش بشه. به نظرم خیلی خوبه. ما فکر میکنم به عنوان کسایی که حالا مسئولیت گردانندگیش داریم فقط میتونیم اینو کمکش کنیم، ولی همه باید بیان و در واقع چی میگن کانتریبیوتو فارسی شو چی میگیم مشارکت بکنن. برای اینکه بقیه هم بدونن که چه پلنایی داریم، به نظرم جلسه‌های بعدی میتونیم بیشتر در موردش صحبت بکنیم. و یه ایده دیگه هم که فکر میکنم یادمون رفت بگیم اینه که ما حتما میخوایم و دوست داریم که اخبار رو هم کاور بکنیم توی کانالمون. در نتیجه اگر علاقمند هستن سابسکرایب کنن که آپدیت بمونن. توی حالا ادامه نکات و صحبتی هم که داشتیم توی کانال هم در ادامه در مورد هر کدوم تجربیاتی که داشتیم، کارهایی که کردیم، حالا وایت کدینگ، تولزایی که برای دیزاین استفاده کردیم، اخبار هست و حالا برنامه‌هایی که وجود خواهد داشتم صحبت می‌کنیم. علاوه تمرکزش بیشتر رو دیزاینه، درسته؟ میخواد در مورد خودمونم بگیم یک کوچولو. چرا نه؟ آره پرهام تو بگو، داشتی میگفتی این هم اضافه کن بهش. من که پرهام هستم، تو فیلد پروداکت دیزاین کار میکنم، سان فرانسیسکو است. تو توییتر هم میتونی پرهام بی منو فالو بکنین. بیشتر تمرکزم رو دیزاین، AI مرتبط با دیزاین. حالا اخبار رو هم بیشتر دنبال میکنم، اخبار، ترندها. تا حدودی هم دیگه این روزا هم که دیگه وایب کدینگ، انقدر دیگه وایب کدینگ
چیزای مختلف استفاده کردم که دیگه یادم میره هر پروژه‌ای با چی اجرا میشه. نیما آره متخصص تست انواع تولزهای وایب گزید و خروجی. منم دارم کد میزنم اتفاقا پرناز با که نیما شروع کرده داره پد میزنه خیلی برات. یعنی AI تاثیر خودش گذاشته. من تمرکزم روی من تمرکزم بیشتر روی بیزینس با AI هر روز کار میکنم، مخصوصا توی زمینه کاری خودم، در ارتباط با بیزینس، در ارتباط با SEO، در ارتباط با هر چیز مرتبط به اون پروداکتی که الان داریم روش کار میکنیم که بستاب هستش. بچه‌ها فکر میکنم بیشتر من از روی پونیشا میشناسم و الان هم دارم روی بستاب وب که یه استارتاپ جدیدی هستش که تازه راش انداختیم کار میکنم. عالی. جیمی تو هم بگو. من فکر میکنم الان دیگه سال 17 که اسمم برنامه نویسه. حتی این مدت خیلی کمتر برنامه نویسی کردم، ولی همچنان با در واقع اکثر مدلای توی بازار تلاش کردم که ببینم این اجشون کجاست که وا میمونن توی کدینگ. تمرکزم بیشتر تو اون قسمته که این در واقع اجه رو در بیارم، ببینم چه شکلی پیش میره، ولی تمرکزم بیشتر تو قسمت دیولپمنت میشه. خب تو استفاده AI هم تو شرکتتون میتونی بگی یا خودت؟ جایی که من کار میکنم، چون ما یه چیز نزدیک 8000 تا دیولپر داریم و یک مقداری به خاطر حالا مسائل امنیتی و اینا AI خیلی محدود شده توی جایی که من هستم، ولی بیرون از جایی که هستم توی اروپا، به خاطر که من یه شرکت کانسالتنسی کار میکنم که ما بزرگترین شرکت کانسالتنسی تقریبا جاوای اروپا حساب میشیم، خیلی توش AI ولیده و همه دارن تقریبا هر روز استفاده میکنن و یکی از در واقع کارهایی که به عنوان تسک میدونیم اینه که دائم مدل‌های مختلف رو چک کنیم که بتونیم به مشتریامون بگیم که واسه چه کاری چه مدلی استفاده بکنن و واسه هر چیزی پول خرج نکنن. الان مدلی که استفاده میکنید تمرکزتون رو کدوم مدله؟ ببین توی دیولپمنت اکثر کمپانی‌های بزرگ که اسکیل بالا دارن، خب به خاطر قراردادی که ما مایکروسافت دارن همشون بیشتر دارن روی کوپایلوت سرمایه‌گذاری میکنن، ولی جدیدن کوپایلوت یه فیچر اضافه کرده که تو میتونی از GPT-5 استفاده بکنی. این کلودم فکر کنم میتونی توش استفاده انتخاب کنی. برای ایجنت مودی برای کدینگش آره، ولی برای خود کوپایلوت 365 که در واقع یه محصول جدایی از در واقع ایجنت حساب میشه، تو فقط فعلا دسترسی به مدل خود مایکروسافت داری و GPT، ولی توی ایجنت مدلش که در واقع توی ویژوال استودیو کد استفاده میکنی، معمولا به هر چیزی که در واقع مدل‌های بیشتر چیزایی که وجود داره دسترسی داری. من فکر میکنم برای این کانالمون خیلی خوب میشه که در واقع ما بتونیم پا رو فراتر از این ابزارها هم بذاریم، مثلا این انتی گراویتی که جدیدن اومده یا کلاود کد که خب تو ایران خیلی محدودیت هست نسبت بهش، میتونیم شوکیس بکنیم که چه اتفاقاتی داره میفته. من یکی دو تا سامپل هم دارم که یه فیچر کامل رو باهاشون در واقع دیولپ کردم، هم با چت جی پی تی هم با کلاود کد، که فکر میکنم بد نیست اونا رو استفاده بکنیم. من فکر کنم هر کدوم از اینا تبدیل میشه به یه دونه تبدیل میشه به یه دونه ویدیوی جدا از هم برای خودش که بیا این کانالی که داریم راش میندازیم خیلی کمک میکنه کسایی که میخوان یعنی با موضوعهای مختلف میخوان آشنا بشن ازش استفاده بکنن. حتی فکر کنم که فقط تو موندی که خودتو معرفی نکردی. آره بگم منم که عطا هستم. از 2002 شروع کردم به راه اندازی این اپلیکیشن های تحت وب و اینترنتی که بعدا بهشون گفتن استارتاپ. یه نیم دوجین استارتاپ رو انداختم توی ایران. آره از پرشن بلاگ بگیر تا اتاقک و این آخریش که لیویتو بود که لایو استریمینگ بود. الان یه حدود یه سال اومدم هلند. بیشتر تمرکزم روی استفاده از AI توی اتوماسیون. یه مدتی هست که فوکس کردم روی استفاده از ابزارهای اتوماسیون AI مثل نیتن. یه پروفایلی هم توی نیتن دارم که
حالا بعد لینکشو میذارم بچه‌ها میتونن ببینن. البته شیر میکنم توی لینکدین هم بیشتر. توی توییتر هم که هستیم همه حرفا رو میزنیم، اونا رو هم این وسط لاحاس در مورد AI هم صحبت میکنیم. من دیدم که بچهای خیلی خوبی هم توی گروه اضافه شدن. اتفاقا با چند تاشون هم صحبت کردم، ازشون تو بعضی چیزا راهنمایی گرفتم، با هم صحبت کردیم، خیلی چیزا ازشون یادم گرفتم و فکر میکنم از بچه‌ها هم میتونیم استفاده کنیم، ببینیم که تو چه حوزه‌های تخصص دارن، تو اون حوزه‌ها میتونیم دعوت کنیم که توی حالا ویدیوهای بعدیمون هم باشن و با هم صحبت کنیم. در واقع اینجا رو راه انداختیم که یه مشارکتی ایجاد بکنیم دیگه. هر کدوم از دوستان از کدوم از بچه‌هام که دوست دارن این بیشتر فعال باشن، مشارکت داشته باشن، چه توی مدیریت خود گروه که خب الان 8000 نفر واقعا سخته مدیریتش، چه اینکه شرکت کنن تو همین پادکست‌های ویدیویی ما، حتما تماس بگیرن و در ارتباط باشیم. حالا چند تا شرکت هم با ما تماس گرفتن برای کارهای تبلیغاتی و یا کارهای در واقع همین اشتراک در واقع اسپانسری و بعضی هاشون هم که گفتن ما داریم کارهای مشابهی انجام میدیم، بیایم با هم کارهای مشترک انجام بدیم. من فکر میکنم شروعش خیلی خوب بوده دیگه، امیدوارم به آینده هم بهتر باشه. یه چیزی که حالا کلا توی حالا کانال گپ میزنیم، حالا در مورد حالا تو گروه که اول داشتیم گپ میزدیم در مورد آینده ای آی بود و اخبار و کلا این بحثایی که هولوش ای آی هست، تولزا بود معرفی میکردیم. حالا همونطور که حتی هم گفت مثلا کسی تجربه چیزی هست و اینا رو هم حالا دعوت میکنیم میان که با هم دیگه اون تجربه رو اشتراک بذاریم، چون واقعا به نظر من مهمترین چیزی که توی ای آی وجود داره و این تولزایی که داریم استفاده میکنیم اینه که بچه‌ها تجربه‌های مختلفی دارن. حالا تو دیزاین داره MCP استفاده میکنه، یه ایجنت ساخته، یه کار کوچیکی رو انجام داده، یه پرامپتی رو استفاده کرده. مثلا این مدل‌های جدیدی هم که داره میاد، مثلا چند روزه که واقعا نانو به نظر من خیلی خفنه. این تول‌ها اینجوری چجوری استفاده کردن، چجوری اینا رو میکس اند مچ کردن و این نمونه ها و تجربیات رو به نظر من خیلی مهمه که به اشتراک بذاریم و چیزی که خب معمولا تو توییتر، مثلا توییتر انگلیسی خیلی این موضوع بولده. حالا من میگم من بیشتر دیزاین و این بار کدینگ رو دنبال میکنم، میبینم که خیلی دارن استفاده میکنم. مثلا حتی یه چیز کوچیک ساخت، یه پلاگین کوچیک فیگما، حالا تو دیزاین یه کاری کوچیک انجام داده، این تجربه رو شیر کنن. حالا سعی کنیم که الان تو اون گروه شیر میکنی، همین جای کسی رو کاری انجام داده یه ویدیوهای کوتاهی حتی در حد یوتیوب شورتی باشه اون رو شیر کنیم و کار این چنینی. حالا بحثامون هم که یا پوینت هم که داشتیم رو بیاریم توی یوتیوب، تو گروه هم که هست و سعی میکنیم از کسایی که تو این حوزه فعالن، حالا استارتاپی داشتن کاری کردن و اینها، دعوت بکنیم و باهاشون یه گپی رو بزنیم. آره، یکی از خوبی‌های پرهام این که حسابی توی اکوسیستم آمریکا انگیجدی و برای همین هم اخبار و همین که چه اتفاقاتی اونجا داره میفته و پولا کجا تقسیم میشه و اینا برامون میفرستاد. حالا برای بچه‌ها بفرست. امیدوارم یک بچه‌های دیگه‌ای هم اگه هستن که میتونن خیلی از این که توی کامیونیتی اونا چه خبره، تو اکوسیستم اونا داره چه اتفاقی میفته، اونا رو اگر بتونن شیر کنن با بقیه حالی میشه. خیلی من سورپرایز شدم از کل اتفاقاتی که من فکر میکردم مثلا توی ایران به خاطر حالا نداشتن دسترسی خیلی اتفاق عجیبی نمیاد، ولی پیگیر شدم توی حالا همین چند روز گذشته دیدم واقعا با امکانات محدود دارن یه کارهای عجیب غریبی میکنن توی زمینه‌های مختلف، مخصوصا برای کانادا. ما خودمون هم همینجوری بودیم دیگه، ما خودمون هم سینه‌خیز داشتیم می‌اومدیم جلو. آره، ولی من فکر میکردم خب تو ایران خیلی محدودیت دسترسی هست. الان فکر کنم تاپیک نامبر 2 یا نامبر 1ش کامیونیتی اینه که آقا ما چجوری دسترسی پیدا کنیم، چجوری برسیم و وی پی ان، حالا مسائل اون آره، ایرانی راهش رو پیدا میکنه البته. آره خیلی جالبه برام که الان مثلا در مورد تخفیفایی که هیکس فیلد ای آی گذاشته بود، منم بچه‌ها می‌پرسیدن که خب اینو چجوری بخریمش و حالا بحث هزینه‌اش به کنار، اینکه حالا انقدر پیگیر هستن خیلی برام هیجان انگیزه که علیرغم تمام محدودیت‌ها در واقع به قول معروف آن تاپ
چی میگن در سطح آره آن اج دارن کار میکنن. حالا من میخوام انگلیسی استفاده نکنم و یه خیلی لبه در لبه تکنولوژی دارن حرکت میکنن. خیلی جذابه. حالا این ویدیو قرار بود که معرفی کنیم که اصلا این گروه چجوری ایجاد شد و یه ذره در مورد خودمون بگیم و بگیم اهدافمون چیه و از بچه‌ها دعوت کنیم که مشارکت داشته باشن.